سلام به همه شما دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های ویدئو کوک خوش اومدین. این ویدئو همونطور که میبینید کمی متفاوت از ویدئوهای قبلیه و من چند روز گذشته رفته بودم به مزرعه کدو و از اونجا تعدادی کدو انتخاب کردم. یه سری فوتیج‌های متفاوت هم از این مزرعه گرفتم و سعی کردم که توی این ویدئو قشنگی ها و جذابیتش رو تا حدی به شما نشون بدم. حتما این ویدئو رو تا آخر نگاه کنید و امیدوارم که لذت ببرید.